خب سلام عرض می‌کنم خدمت عزیزان. ما برای لایو نخمون مطالب آموزشی که در مورد نخ قرار هست خدمتتون ارائه بکنیم مزاحمتون شدیم. یه چند دقیقه فرصت میدیم، یه 2-3 دقیقه اجازه بدید فرصت بدیم بقیه دوستانمون هم اضافه بشن، بعد انشالله با هم دیگه شروع میکنیم. سلام عرض میکنم خدمتتون. آقای جعفرزاده، من سوال فوق‌العاده خوب شما رو دیدم و نوشتم براتون. امشب من میخواستم یه سری سوالات دیگر رو تو مبحث فینیش لب صحبت بکنم که دیشب اعلام کرده بودم. منتها سوال شما خیلی مفید و کاربردیه، فکر میکنم دغدغه تعداد زیادی از دوستان ما باشه. برنامه من امشب اینه که حتما این موارد رو صحبت بکنم. خانم قلمی خدمتتون سلام عرض میکنم، سلامت باشید. بچه ها اگه صدا تصویر خوبه، اینترنت خوبه، قلب بفرستید دیگه، همین. اگه بده یه چیز دیگه، ولی اگر خوبه قلب بفرستین تا ما ببینیم که شرایط به چه صورتش هستش. سلام آقای مرادی، حالتون خوبه؟ وقت شما بخیر باشه. آقای دائمی همچنین شما هم سلام عرض میکنم خدمتتون. بچه ها تو این لایو امروز هم خانم محمدی به من کمک میکنن. تو لایو قبلی ایشون یه مقدار سرشون شلوغ بود، خب ما نتونستیم با هم باشیم. تو این لایو به من کمک میکنن دیگه، هم سوالاتو میبینن هم کمک‌های لازم رو به اونمون دارن. حواسشون هست. خبر خوبم همه الان بگم، یه خبر خیلی خوب. دوستانی که چشم آقای جعفرزاده خدمتتون عرض می‌کنم، گفتم سوالاتتون خوب بود، سوالاتی که پرسیده بودین. ما امشب می‌خواستیم تو مباحث مربوط به فینیش لبه در مورد یه سری سوالات دیگه صحبت بکنیم، ولی سوال شما خیلی به نظرم برای دوستان کاربردیه. بچه‌ها این پشه امشب هم هست، این پشه‌ای که تو لایو قبلی بود اینجا قدم میزنه از این ور به اون ور. این آفرین خانم محمدی، یه دفعه دیدید جایزه لایو امشب با هم پشه برد که خیلی اکتیو حضور داره. بعد این سوالات شما رو من امشب روش کار میکنم، فکر میکنم برای خیلی از دوستان سواله. 2-3 تا در واقع بحث خیلی ریشه‌ای داره، یکیش در مورد چرمه و یکیش در مورد اصلا فرهنگیه که باید توی موضوع جا بیفته. 1-2 تا مبحث خیلی ریشه‌ای داره. ما هم همچنین خانم غلامی، ما هم خوشحالیم شما رو می‌بینیم. داشتم اینو خدمتتون عرض می‌کردم، امشب یک در واقع هدیه‌ای رو در نظر گرفتیم برای دوستانی که قرار هستش داخل لایو ما حضور داشته باشن. یکی از در واقع محصولات خودمون یه واکس فینیش لبه هستش، البته در مورد نخ هم کاربرد داره. امروز خدمتتون عرض می‌کنم یه دونه از اینا رو می‌خوایم کادو بدیم، هدیه بدیم به دوستانی که تو لایو هستن. سیستمش رو من چند بار خدمتتون عرض می‌کنم. سیستممون برای این هدیه به این صورت هستش که من در طول این لایو یک کلیدواژه خدمتتون ارائه می‌کنم، بعد دوستان این کلیدواژه رو برای ما دایرکت میکنن. ما از بین دایرکت هایی که بیاد اینو یک هدیه به اون عزیزان به قید قرعه یه دونه از اینها رو تقدیم میکنیم. حالا چند بار من در طول لایو تکرار میکنم سیستمو که همه دوستان در جریان قرار بگیرن. خب ما 2 دقیقه دیگه هم با اجازهتون صبر میکنیم و بعد لایو رو شروع میکنیم، مطالب رو شروع میکنیم که انشالله برای همه دوستان با ارزش باشه. فکر میکنم حدوداً اگر اشتباه نکنم نهایتاً 1 ساعت ما در خدمتتون هستیم. خیلی زمان بگیره 1 ساعت در خدمتتون هستیم و مطالب رو خدمتتون سعی میکنم جمع‌بندی کنم که دوستانی هم که میخوان فوتبال رو ببینن برسن دیگه. 1 ساعت قبل از فوتبال من جمع میکنم قضیه رو که هر کی هر جوری بخواد فوتبال رو ببینه باشه دیگه. چیکار میشه کرد دیگه، همه دوستان درگیر این قضیه هستیم. خیلی خوب، من یواش یه مقدمه‌ای رو خدمتتون عرض بکنم و بعد بریم سراغ
مطالب اصلی. اگر یکم این دوربین از من فاصله پیدا بکنه تا من مطالبی که روی میز جمع کردم رو خدمت شما داشته باشم. همینجوری، آره همینجوری خوبه. برو اوکی، دست شما در. همینجوری که میبینین من یه تعدادی وسایل رو روی میز قرار دادم. بچه‌ها من با اجازهتون کامنت ها رو قطع بکنم، سرعت بره بالا. یه لحظه من کامنت ها رو من با اجازهتون قطع میکنم فعلا. آره این اینجوری فکر کنم ممنونم. فکر کنم اینجوری یه مقدار سرعت بهتر میشه تا حالا زمانی که لازم شد، هر وقت لازم شد باز میکنم. قبلا هم این موضوع رو گفتم خدمت دوستان، نگران سوالاتتون نباشین. هر کدوم عزیزان سوالی داشت در طی لایو، حالا یه گوشه جای یادداشت داشته باشه و اینو برای ما به صورت دایرکت بفرسته، حالا یا بعد از لایو یا اواخر لایو من اینا رو خدمتتون جمع‌بندی میکنم و پاسخ میدم. خب ببینید همینجوری که میبینید من یه مجموعه ای از نخ‌ها و وسایلی رو که نیاز هستش شما در مورد دیتایی داشته باشید، اطلاعاتی داشته باشید اینجا جمع آوری کردم که اینا رو دونه دونه در موردشون صحبت میکنیم، مطالب رو ارائه میکنیم. اما قبل از اینکه اصلا وارد فضای این متریال ها بشیم باید ببینیم این نخ چیه، ما چرا ازش استفاده میکنیم، چه کاربردی توی در واقع حرفه ما داره، هنر ما داره و زمانی که ما از این نخ‌ها استفاده می‌کنیم، داریم در واقع بهره برداری ازشون می‌کنیم برای کارمون، اینها باید چه خصوصیت‌هایی رو برای ما تامین می‌کنن و این سوال هم جواب بدیم که چرا ما این لایو رو با نخ داریم پیش میریم و چرا تصمیم گرفتیم که در واقع یکی از اولین لایوهایی که خدمت شما داریم در مورد متریالی به عنوان نخ باشه. ما کارمون چرمه، طبیعتاً خب خیلی از دوستان توقع دارن با مطالب مربوط به چرم شروع کنیم، ولی ما تصمیم گرفتیم نخ رو اول عرض کنیم خدمتتون. دلیلش اینه که تنوعی که از این متریال تو بازار وجود داره، چون فقط مخصوص کار ما نیست دیگه، میدونید دیگه تقریبا یکی از پرمصرف‌ترین متریال های موجود در دنیاست در صنعت دوخت و دوز و خیاطی و همین صنایع مرتبط. حتی در خیلی از صنایع پارچه هایی که بافته میشه کلا خیلی پرکاربرده و طبیعتاً تنوع خیلی زیادی هم داره. وقتی تنوع یک محصولی زیاد میشه این خیلی به نفع ما میشه، چون خب دسترسی داریم، قدرت انتخاب داریم، تنوع خوبی داریم، همه چیز هست دیگه، یعنی اصلا گستردگی داریم و همین هم میتونه باعث یک سردرگمی بشه که خب حالا در بین این همه متریالی که وجود داره ما چجوری باید انتخاب بکنیم، کدوم رو انتخاب بکنیم، چجوری استفاده بکنیم و به این دلیل ما تصمیم گرفتیم که جزو اولین لایو هایی که براتون میذاریم در مورد نخ‌ها صحبت بکنیم. ببینید نخ‌هایی که توی بازار وجود داره، من اول یه تعریف کوچیکی به صورت تقریبا عامیانه از نخ رو خدمتتون عرض بکنم. زمانی که چند در واقع ریسمان، چند در واقع لیف از یک متریال مشخص رو به هم میتابن و تشکیل یک رشته رو میده، اصطلاحاً بهش میگیم نخ. بر اساس تعداد این لیف ها، این ریسمان هایی که به هم بافته میشه، جنسشون و در واقع مشخصات این نخ تعیین میشه. ضخامتش، قدرت تحملش در برابر فشار، در برابر نمیدونم استکاک، قدرت تحمل در واقع کشسانیش، اینا همش با همین ها مشخص میشه. یکی از مهمترین نکاتی که در مورد نخ ما باید بدونیم اینه که نخ‌ها چه متریال هایی دارن. ببینید ما نخ رو میتونیم به دو دسته اصلی تقسیم بکنیم. دسته اول نخ‌هایی هستن که با استفاده از متریال‌های طبیعی ساخته میشن. این دسته از نخ‌ها رو من میتونم براتون خودشون رو در واقع سه دسته دیگه دسته‌بندی کنم. نخ‌هایی که متریال در واقع بیس گیاهی دارن مثل پنبه، نخ‌هایی که با پنبه درست میشن، کتان یا مشابه اونها، کناف، جوت، فرقی نمی‌کنه.
بهشون میگن نخهای طبیعی، در واقع معروفه در واقع به نخهای طبیعی، ولی تنها نخهای طبیعی نیستن. نخهایی که پایه حیوانی دارن مثل نخهایی که از پشم گوسفند در واقع ریستریده میشه و نخهایی که از طریق متریال های به دست اومده از حشرات خاصی بافته میشن، مثل نخهایی که از تارهای عنکبوت، از پیله کرم ابریشم و موارد مشابه به دست میاد. ببین دسته‌بندی‌های دیگه‌ای هم هستا، من اصلا کتمان نمی‌کنم. این فضای بسیار گسترده تخصصی دانشگاه داره، برای خودش تدریس علمی داره، چندین سال مطلب داره، دکترهایی رو ما داریم تو این زمینه که با مدرک دکترا در حال فعالیت هستن، دانشمندان رو داریم، پژوهشگران رو داریم. من این مطالبی که دارم خدمتتون عرض می‌کنم خیلی کوچیک، خیلی عامیانه و خیلی سرجم، چیزهایی که ما در کار خودمون نیاز داریم، در واقع بومی شده یه هنر چرم، ما اینا رو داریم خدمتتون عرض می‌کنیم. وگرنه اگه من بخوام اینجا در مورد نخ‌ها صحبت کنم، همونجوری که تو لایو قبلی خدمتتون اشاره کردم که در مورد فینیش لبه بود، واقعا تموم نمیشه. واقعا مطالب تموم نمیشه. من فقط اگه بخوام در مورد اینکه این لیف ها و این ریسمان ها چی هستن، چه جوری تابیده میشن، چه دستگاهایی تو ریسندگی داریم، چه دستگاهی برای تاب دادن و بافت اینا داریم، دستگاه نمیدونم عنکبوت بافت عنکبوتی چیه بافت، این اصلا یه فضاییه که بخوایم واردش بشیم خیلی میشه تخصص کار خودشون دیگه، وزنشون اصلا. من ترجیح میدم که این قسمت رو بذارم به عهده خود دوستان که اگه خواستن تحقیقات جامع‌تری داشته باشن به این منابع دسترسی پیدا بکنن. ما داریم اون بومی رو که تو کار خودمون نیاز هست رو خدمتتون مطرح می‌کنیم. پس این قسمت مربوط به نخ‌هایی که پایه طبیعی دارن. در دسته مقابل نخ‌هایی هستن که از متریال‌های شیمیایی در واقع ساخته میشن، در واقع پایه صنعتی دارن و به این صورت درست میشن. قدیمی‌ترین نوعشون که شناخته شده باشه برای ما نخ‌های نایلونیه که یادتون باشه قبلا لباس‌هایی رو هم با این مشخصات داشتیم. مهمترین مشخصه در واقع نخ‌های نایلونی هم حرارت، عدم مقاومت در برابر حرارت و شعله است. فوق‌العاده حساس بودن. اینا دیگه پلاستیک می‌سوختن و جمع می‌شدن دیگه. بعد از سوختن هم بوی بسیار نامطبوعی رو ایجاد می‌کنن. دسته بعدی که در حال حاضر میتونیم بگیم شاید 99% بازار نخ‌ها رو در دنیا شامل میشن، نخ‌هایی هستن که از دسته صنعتی از متریالی به نام پلی استر به دست میاد. پلی استر هم یک پلیمر از دسته مواد آلی و پلیمر هاست. ویژگی‌هایی داره، خوبه و در دسترس هست به صورت گسترده. من دوستانی که حالا نخ‌ها رو استفاده می‌کنن تقریبا فکر می‌کنم همه دوستان نخ‌هایی که استفاده کردین تو همین دسته قرار بگیرید. مگر اینکه حالا نخ‌های خاصی رو بهره برداری کرده باشید که من الان اینجا بعضی‌هاشو معرفی می‌کنم و شاید از این دسته شما استفاده کرده باشید. خب حالا هر کدوم از این دسته‌ها، یعنی نخ‌های طبیعی و نخ‌های صنعتی، هر کدوم معایب و مزایایی رو دارن. هر کدوم برای ما امتیازاتی رو ایجاد می‌کنن و در مقابل یک نقاط ضعفی رو هم دارن. و ما با شناخت این معایب و مزایا قدرت انتخاب صحیح رو پیدا می‌کنیم. سوال مهمی رو اینجا من از در واقع مطرح کنم، این که چجوری شد که اصلا این متریال صنعتی ایجاد شدن؟ چرا ما رفتیم سراغ پلی استرها بعد از اونها نخ درست کردیم؟ یه دلیل عمومی داره. در واقع در تمام قسمت‌هایی در جهان که ما زندگی می‌کنیم که متریال طبیعی هست و در کنارش متریال صنعتی هم هست، حتی تو کار خودمون چرم طبیعی داریم، ما چیزی به نام چرم مصنوعی نداریم، پلاستیک فابریک یا هر چی که هست، ولی خب حالا تو عرف اسمشو گذاشتن چرم مصنوعی که بتونن بازاری براش فراهم بکنن. هر کجا که یه همچین در واقع مشخصاتی و یه همچین ویژگی‌هایی رو باهاش برخورد داشتیم، یه دلیل داره. حالا یه دلیل اصلی داره. هزینه بالا و زمان بر بودن به دست آوردن متریال طبیعی باعث میشه که متریال صنعتی جایگزینش بشه یا گسترده بشه. مثلا فرض کنید ما می‌خوایم نخی رو داشته باشیم که از پشم گوسفنده.
بعد 1 سال این گوسفند رو نگهداری بکنیم، تغذیه بکنیم، بیماری‌هاش رو رسیدگی بکنیم، محل خواب، محل زندگی، گردشش، نمیدونم بره تو فضای باز، آفتاب بگه، همه اینا تامین بشه، ویتامیناش، بدنش همش تامین بشه، یعنی کاملا موجود زنده رو سلامت نگه داریم تا به یک پشمی ازش برسیم. 1 بار در سال این پشم رو گیریم بریم حالا ریستنی کنیم، مقداری ازش در واقع نخی یا کاموای یا در دسته نخها ازش به دست میاریم. خب میدونید کار بسیار زمانبر و هزینه بریه دیگه، پس طبیعتاً اون نخ هم قیمت بالاتری داره و هم سخت‌تر در دسترس. اگه بخوایم تمام نخ‌هایی که در بازار ما وجود داره رو با نخ‌های طبیعی بزنیم، یک صنعت بسیار گسترده پرورش حیوانات زنده رو باید در کنارش داشته باشیم که یک مقداری شاید برای دوستان این موضوع قابل درک‌تر باشه، این کار سختی. ولی اون متریال صنعتی اینجوری نیست. از طریق مواد شیمیایی تا یه سری فرآیندها به دست میاد و خیلی راحت‌تر در دسترس و قابل استفاده است و باعث گستردگی، کاهش هزینه، سرعت عمل و همه اینا هست. خب پس مهمترین بالانسی که تو این قضیه وجود داره اینه. برای ما که کار هنری میکنیم و میخوایم کار خیلی با کیفیت ارائه بکنیم، بهتر اینه که از دسته نخهای طبیعی استفاده بکنیم، هزینه‌اش رو پرداخت میکنیم و از مخاطبمون هم دریافت میکنیم. یه چیز کامله. وقتی ما داریم از چرم طبیعی استفاده میکنیم، کار حرفه‌ای انجام میدیم، کار تمیز انجام میدیم، خب بهتره که متریال نخمون هم متریال طبیعی باشه. خب هزینه داره دیگه، با هزینه‌شو پرداخت میکنیم، از اون برم داریم از مخاطب این هزینه رو دریافت میکنیم. چیزی نیستش که ما بخوایم نگرانش باشیم. ولی اینجوری هم نیستش که بگیم فقط باید بریم سراغ این نوع از دسته از نخ‌ها. با توجه به شناختی که پیدا میکنیم بین این فضا یک بالانسی رو ایجاد میکنیم و از این موضوع استفاده میکنیم. یه سری از این متریال ها چه در هر کدوم از این دسته ها ویژگی های مورد نظر ما رو ندارن و ما اصلا نمیتونیم از اونها استفاده کنیم. مثلا نخ‌هایی که نایلونی هستن به درد کار ما نمیخورن. ویژگی های مناسب در برابر حرارت خیلی حساسه، سریع از بین میشه. ویژگی های خیلی خوبی هم داره، مثلا در مقابل استکاک بسیار مقاومه. ولی خب در مقابل حرارت خیلی کش میاد، خاصیت کشسانیش ضعیفه، مواد کشسانیش ضعیفه، سریع کش میاد. پس نمیتونیم، خیلی بر کار ما نمیاد. تو دسته نخ‌های طبیعی هم مثلا نخ‌هایی که تماماً پنبه باشن و برای دوخت و دوز طراحی شده باشن، نه نخ‌های کتان و پنبه‌ای که مخصوص کار چرم زده میشن و با یک سری از روغن‌ها و تکنیک‌ها مقاوم سازی میشن. بچه‌ها این پشهه اینجا میچرخه، هر چند دقیقه بار یه نیشم به من میزنه. من یه وقتی دیدی یه جایی بدنمو دست دادم که این پشه رو بلند کنم و هست تو لایو ما هست دیگه، تو 2 لایو گذاشتیم هست، هی هم میاد خلاصه میگه چه لای انگشتای قشنگی داری شما. یه نیشی هم این وسط به ما میزنه و میره. ببخشید دیگه مصاحبه می‌کنم از خدمتتون. خب بعد مثلا داشتم خدمتتون عرض می‌کردم تو دسته نخ‌های کتان و پنبه‌ای، تمام پنبه‌ای که برای دوخت و دوزن، اینها هم خیلی سریع در مقابل کشیدگی مواد خودشون از دست میدن و پاره میشن. مواد کیسانی کمی دارن، خیلی زیاد پرز میدن، در مقابل استکاک مقاومت کمی دارن و اصولا ما ازشون استفاده نمی‌کنیم مگر حالا دلیل خاصی داشته باشیم. عرض کردم خدمتتون نخ‌هایی که کتان و پنبه عمومی‌تری هستن، برای کار ما نخ‌های کتان و پنبه‌ای درست میشن. اینا با تکنیک‌های خاص و با روغن‌های خاصی مقاوم میشن و ما ازشون به راحتی استفاده می‌کنیم. قیمت‌های زیادی هم دارن، من نمونه‌هاشون اینجا خدمتتون معرفی خواهم کرد در ادامه صحبت. خب پس یه شناختی در مورد نخ‌ها پیدا کرد. یکی دیگه از این ویژگی‌هایی که در این دو دسته قابل بررسی هست به این صورت هستش که ما وقتی وارد دسته نخ‌های صنعتی میشیم، پلی استرها که بیشتر برای ما کاربرد دارن، خب این نخ‌ها معمولاً یک دست و یک پارچه و یک تیکه هستن. یعنی مثلا اگر من اینجا با یک نخ پلی استری کار بکنم، این دور این دوک 1650 متر نخ در واقع تابیده شده وجود داره که به عنوان یک نخ مثلا یک دوک استاندارد باشه. معمولا یک پارچه است، یعنی تمام ریسمان ها و تمام لیف ها و تمام خود این نخ شاید مثلا یه جا دو جا مثلا اون رشته تموم شده یه دونه دیگه انداختن که برای خود من به ندرت پیش اومده
در تمام این سالهایی که کار کردم من شاید یکی یا نهایتا 2 تا دوک داشتم که وسطش دیدم حالا یه گره‌ای زدن ادامه‌شو پیچیدن، خیلی به ندرت. اینا یک دست و یک پارچن. اما خب تو نخ‌های طبیعی ما این ویژگی رو نداریم و این از مقاومتشون کم میکنه. خب دلیلش هم اینه ما مثلا گوسفندی نداریم که ازش بتونیم 1650 متر پشم یه تیکه بگیریم. پشماشون ممکنه قطعات 80 سانتی 120 سانتی نخ به ما بدن، یا پیله های در واقع چیزها کرم ابریشم نخهای 80 سانت 100 سانت 120 سانت به ما میدن. از ما ممکنه کمتر و یا بیشتر هم تا حدودی باشه، اینا عرفه دیگه همینجوری. پنبه هم همینطور، یه قوزه پنبه 70 سانت 60 سانت نخ میده. موقعی که دارن اینا نخریسی میکنن و ریسمان هاش رو کنار هم قرار میدن، لیف هاش رو کنار هم قرار میدن تا یک دسته از الیاف رو به دست بیارن، اینا رو میارن جا به جا کنار هم میچینن. مثلا یکیشو تو 30 سانتی میذارن، یکیشو تو 50 سانتی میذارن، یکیشو تو 10 سانتی میذارن که یه حدودی مقاومت کیسانی اینو و در مقابل فشارها رو بالا ببرن. ولی خب کلا در مقابل متریال مصنوعی که ساختار و در واقع یک پارچگی کاملی دارن، اینها از مقاومت کمتری برخوردار هستن. خب این شد. البته این دسته از معایب و مزایا گستردگی بیشتری داره، ولی من سعی میکنم چون میخوام لایو خیلی طولانی نشه دارم مهمترین مطالب رو چکیده میکنم، فشرده میکنم، خدمتتون عرض میکنم و اگه بخوایم حالا در مورد مزایا و معایب صحبت بکنیم خودش بازم 2-3 ساعت مطلب آموزشی داره. خب بعد از اینکه در مورد دسته‌بندی نخ‌ها آشنا شدیم باهاشون و یک مقدار در مورد در واقع معایب و مزایاشون صحبت کردیم که من اینجا تاکید میکنم اینها فقط جهت انتخاب. ممکنه در کاری ما تصمیم بگیریم متریال طبیعی استفاده کنیم، در کاری ما تصمیم بگیریم متریال صنعتی استفاده بکنیم. این روتینه. در این مورد ما دستمون یه مقدار باز هست، به غیر از مواردی که باعث ایجاد خطا میشه، مثل همون نخ‌های نایلونی که خیلی کیفیت رو پایین میاره و خیلی در واقع باعث آسیب و در واقع افت کیفیت و دوام کار ما میشه. بعد از این یه مقدار در مورد این موضوع که یک نخ با کیفیت چیه ما یه صحبتی داشته باشیم. من یک کم تو این موضوع از دسته نخ‌های طبیعی فاصله میگیرم، چون استاندارد سازی و در واقع کیفیت در نخ‌های طبیعی پارامترهای خیلی زیادی داره و ما در این دسته بهتره که از برندهای معتبر خرید بکنیم تا مطمئن باشیم که اون استانداردها و اون پارامترها رعایت شده، یا حداقل از افراد با تجربه تری که با این متریال ها کار کردن و دیتا دارن و میدونن هر کدوم از اینها چه خصوصیتایی دارن مشورت داشته باشیم. نخ هم میتونه، اگر نخ خوبی تعیین نکنید هم میتونه خسارت زیادی بهتون بزنه، پس حتما با دقت برنامه و مشاوره صحیح این متریال ها رو تهیه بکنید. تو دسته نخ‌های مصنوعی بیشتر من صحبت میکنم. نمیگم این استانداردها برای طبیعی ها اثری نداره، چرا تو اونجا هم هست، ولی اونها خیلی پارامترهای گسترده تری دارن. قدیمی‌ها اگر یادتون باشه بزرگترهای ما، پدر بزرگامون، مادر بزرگامون، مثلا مادر بزرگا وقتی می‌خواستن یه پارچه‌ای بخرن و بدن براشون لباسی زده بشه، دستش میگرفتن و می‌دیدن چقدر وزن داره و اگه اون پارچه سنگین بود میگفتن این پارچه سنگینه، جنس خوبی داره. این اصطلاح و این ایده درستی بود. یکی از مهمترین پارامترهایی که تو استاندارد و کیفیت نخ استفاده می‌کنیم ما گرماژ نخه. گرماژ نخ مشخص میکنه که در یک مقدار مشخصی، در یک طول متر مشخصی از یک نخ چقدر از اون متریال و چه در واقع چه تعداد از این لیف ها و ریسمان ها به هم بافته شدن. این استانداردی داره، یعنی یک اندازه مشخصی براش تعریف شده. اگر نخ از اون کمتر باشه، یعنی گرماژ پایینتری داشته باشه، استانداردهاش یعنی مقاومت فیزیکیش، مقاومت کیسانیش، مقاومت استحکاکیش، مقاومت همه اینا به هم میخوره دیگه، همه اینها رو از دست میده. دقت کنید ما در مورد قطر نخ صحبت نمی کنیم. قطر نخ یک پارامتر دیگه ایه که من خدمتتون عرض میکنم. داریم در مورد گرماژ نخ صحبت. درسته که هر چقدر تعداد این لیف ها و این ریسمان ها بالاتر بره قطر نخ بالا میره و باعث میشه که وزن تو گرماژ تغییر بکنه، ولی هر کدوم از این پارامترها استاندارد داره که من الان وقتی میخوام در مورد دوک ها صحبت بکنم
که یه دوکی که مثلا شماره 15 هست، شماره 20 هست، چقدر باید وزن داشته باشه، چقدر متراژ نخ داشته باشه، اینها رو تا یه حدودی این بحثو که توی هر در واقع شماره نخی چه گرماژی باید وجود داشته باشه براتون خدمتتون در واقع عرض خواهم کرد. فعلا کلیت رو بگیریم بریم جلو تا ببینیم چی میشه. یکی دیگه از مواردی که در مورد استاندارد نخ‌ها باید در موردشون صحبت کنیم تراکم و بافت این نخه. هر چقدر خب تراکمش که همون میشه گرماژش گفتیم، هر چقدر بافت این نخ بافت پیچیده‌تر و محکم‌تری باشه نخ با کیفیت تریه. به فرض مثال شما نخی رو ممکنه تو بازار تهیه کنین. من یکی از این نخایی که قبلا بازش کردم و بیارم. این نخ‌ها رو تو بازار میدونید دیگه، تحت عنوان نخ ابریشم میفروشن. حالا در موردی که اینا نخ‌های ابریشمی هستن یا نیستن من الان خدمتتون عرض میکنم. ببین یه نخی رو تو بازار شما تهیه میکنین، وقتی میگیری اصلا مشخصه این نخه کاملا مشخصه که فقط یه بافت انگار پفکی داره و تراکم و استحکامی توش نیست. من یه ذره با این بازی میکنم میرم تمامش باز شد، تمام اون تار و پودا از هم باز شد و این به هم خورد. خب این نشون میده که این نخ از تعداد الیاف کمتری بافته شده و گرماژش استاندارد نیست، پس کیفیتش میاد پایین. همینجوری هر چقدر ما از نخ با کیفیت تری برای تستمون استفاده بکنیم متوجه میشیم که تراکم بالاتری داره، استحکام و انسجام بیشتری در بافت این نخ وجود داره و این نخ از کیفیت بیشتری برخورداره. الان این نخ من 3-4 بار میشه اصلا باز نشد، یعنی بین الیافش فاصله ای نیفتاد، بسیار متراکم و خوب بافته شده. خب این یکی دیگه از ملاکاییه که توی بافت نخ کاربرد داره. یکی دیگه از ملاکایی که در مورد نخ‌ها کاربرد داره، اهمیت داره و باید بهش دقت کرد، یه سری روغن‌هایی هست که در زمان ریسندگی نخ‌ها، آماده کردن نخ‌ها به نخ‌ها میزنن. این در واقع خیلی پارامتر مهمیه، هم اون نوع روغنی که استفاده میشه و هم حجمی که استفاده میشه. در بازار نخ مرسوم هست میگن این نخ روغنیه یا خشک، و حتی این نخ که معلوم دارم حالا برنداشون هم بهتون معرفی میکنم و مشخصاتشون میگم، حتی اگر قسمتی که در واقع مارک برند و مشخصات این نخ زده شده رو من از نزدیک بهتون نشون بدم ببینین، روغن نخه در اومده و اونجا قشنگ تا حدی روغن اندود شده. این نخ روغن بسیار زیادی داره. نخ‌های ایرانی حتی اگر گرماژ کمی نداشته باشن و گرماژشون استاندارد باشه معمولا روغن کمی دارن و خشک. این روغنه نه تنها در کیفیت و دوام این نخ خیلی مؤثره و میتونه برای ما نقش اساسی رو ایفا بکنه، در مورد در واقع زیبایی نخ در پایان کار هم اثر زیادی داره. یکی از دلایل این که پارچه هایی که از کشورهای خارجی میاد زیبا هستن اینه که نخ‌هاشون این روغن ها رو به اندازه کافی به صورت صحیح دارن که باعث دوام بسیار زیاد اون نخ و پارچه میشه. خب یه نکته دیگه رو اینجا عرض میکنم خدمتتون. این روغنه که الان خدمتتون عرض کردم، حالا هم جنسش و هم حجم استفادهش در کشورهای مختلف و در کارخانه ها و برندهای مختلف متفاوته و یکی از مهمترین پارامترهای تعیین قیمت و کیفیت اون نخ. مثلا شرکت‌های ایتالیایی معمولا از دسته نخ‌های خاصی استفاده میکنن، یا اکثر نخ‌هایی که برای کار ما ساخته میشن تو بحث هنر چرم دارن استفاده میشن از همین روغن‌ها و از همین در واقع پارامترهای خوبی که براشون استفاده شده در واقع بهره مند هستن. مثلا یه سری نخ‌های خاصی رو ما داریم که تو هنر چرم مرسوم هستن. بعضی هاشون خب نخ‌های ابریشمی هستن مثل برند تینکیبل که خیلی معروفه تو دنیا. بعضی هاشون کتانن، نخ‌های کتان مثل نخ‌های برند میسی یا نخ‌های برند ووتوک، اینا کتانن. من خدمتتون گفتم نخ‌های کتان خیلی برای ما کاربرد ندارن چون ایستایی و مقاومت کمی دارن. چند روش ببخشید لغت ایستایی رو استفاده کردم، مقاومت کیسانی کمی دارن. چند روش در دنیا وجود داره
که این نخ‌های پنبه‌ای رو تا حدودی مقاوم سازی میکنن و ما میتونیم از اونها تا اندازه‌ای استفاده بکنیم. یه روشش به این صورت هستش که توی این نخ استفاده شده، به این صورت هستش که مثلا اگر نخ 3 رشته است، با 3 رشته اصلی بافته شده، چندین لیف رو بافتن و این رشته ها رو به دست آوردن و 3 تا از این رشته ها رو با هم به هم بافتن، این نخ رو به دست آوردن. معمولا 2 تاش می‌بینید پنبه است، یکیش پلی استره که اون یه دونه پلی استر اون خاصیت یک پارچگی و استحکام رو به این نخ تا یه اندازه‌ای برگردونه. بعضی از شرکت‌ها مثل معمول شرکت‌هایی که نخ برای کار چرم میزنن، این در واقع جبران مقاوم سازی رو با همین روغن‌هایی که خدمتتون عرض کردم انجام میدن و با زدن این روغن‌ها این نخ‌ها رو به اون حالت استحکام خودشون به اندازه‌ای که قابل قبول برای کار ما باشه برمیگردونن یا به اصطلاح میرسونن. خب این هم از بحث در واقع کیفیت و استاندارد نخ‌ها. استاندارد نخ‌ها بحثش بازم گسترده است، اینکه چقدر در مورد کشیدگی باید تا چه اندازه‌ای فشار تحمل کنن، چقدر حرارت تحمل بکنن، چقدر استحکام تحمل بکنن، همه اینا نکاتیه که باید بهش رسیدگی بشه. برای اینکه مثلا بدونید یه نخ چقدر مقاومت استکاکی داره، یه سنباده 1000 رو برمی‌دارین، نخ رو اینجوری روش یه 7-8 بار 10 بار می‌کشین، این چقدر قرض داد. قرض کمی بود، اون در استکاک مقاومت خوبی داره. اما اگر کشیدید و پرس شد و کلا نخه، یعنی نخی که اصلا به کار ما در واقع استکاک کم. می‌خواید ببینید در مورد کشش چقدر مقاومت داره، نخو یکی دور دستتون میبندید. خیاطا از این تکنیک استفاده میکنن برای پاره کردن نخاشون. نخو بهش ضربه وارد میکنن. خب اگه پاره شد مثل نخای خیاطی یا نخای چرخ دوخت پارچه‌های معمولی، خب در مقاومت کششی کمی داره، ولی اگه پاره نشد برای کار ما خوبه. البته این ضربه‌ای که من میزنم نخ خوبیه، دست منو قطعا میبره، کم دارم فشار میدم. ضربه‌ای که شوکدار و خیلی جدی باشه باید به نخ وارد بکنید. اینا روش‌های عامیانه و دم دستی سنجش کیفیت نخ هستش تا یه حدودی که بتونید بدونید چی رو دارید تهیه میکنید. خب این از این بحث. بریم سراغ این که دوک ها چی هستن، با چه استانداردی دوک ها رو آماده میکنن و ما چجوری باید اینو بدونیم. ببینید در بازار ما دوک های کوچیک داریم به این صورت و ممکنه حتی فرم دیگه هم داشته باشه. من با فرمش خیلی کار ندارم، منظورم اندازش که دوک میگیم دوک کوچیک. دوک در واقع متوسطی رو داریم که برای کار ما هم هست. بین اینها دوکای دیگه هم هست. حالا من برای همین گفتم متوسط و کوچیک و بزرگ که بدونید سایزهای متفاوتی دیگه هم ممکنه بینشون باشه. اینجوری نیستش که من میگم از اون یه دفعه میایم اینجا، اندازه‌های متفاوتی هست. دوکای دوبلین بزرگتر از این داریم، 2 برابر اینن. دوکای 4 برابر داریم و دوکای صنعتی داریم که بعضیشون واقعا بزرگن. حالا این دوکا چه مقیاسی دارن، چه مشخصه‌ای دارن؟ اصلا در نظر نمیگیریم چند متر نخ دور این هاست یا چه شماره نخ دور این هاست. یه دوک استاندارد با هر شماره نخی که میخواد باشه، یه دوک استاندارد تو این ابعادی که ما معمولا استفاده میکنیم و رند بازاره، عرف بازاره، باید 250 گرم با دوکش وزن داشته باشه. یعنی مجموع نخ و دوک باید 250 گرم وزن داشته باشه. میدونید دیگه نخ جزء متریالیه که وزنی فروخته میشه دیگه. حالا ما میریم یه دوکو میخریم میاریم، خیلی تو ایران باب نیست، داریم تو کشورهای اوکی تر و اونهای حتی اونهایی که خریدهای عمده دارن نخ رو کیلویی میخرن. میگم مثلا 100 کیلو نخ میخوام، 1000 کیلو نخ میخوام، 10000 کیلو نخ میخوام. نخ کیلوییه، بس استانداردش هم به همین اندازه است. حالا ضخامت نخ که تعداد الیاف رو مشخص میکنن، تعداد ریسمان ها و در واقع نخ ریسمان هایی که به هم بافته شدن این نخ رو به ما دادن مشخصش میکنن، در دوک ها اثرگذار میشه. به چه صورت؟ مثلا در دوکی که این شماره 20 1650 متر نخ دور این دوک پیچیده شده تا اون 250 گرمه محقق بشه. من از همین برند و همین شماره نخ شماره 15 شو دارم. دور این دوک برای اینکه استاندارد بشه 1150 متر نخ
پیچیده شده، 500 متر از اون یکی کمتر. و باز از همین شماره و همین دوک، همین برند، من البته نه این برندش عوض شده، اسخای میکنم، ولی خب حالا قابل بررسیه. این نخ شماره 10، حالا الان شماره بندی ها رو میگم منظورم چیه. این نخ شماره 10 و ازش 750 متر دور این دوک پیچیده شده. یعنی این شماره 20 تا به این شماره 10 برسه اندازش از نصف اینم کمتر شد، که این بیانگر اینه که خب وزن این نخ در یک متر چقدر زیادتر شده، که برای اینکه این دوک به 250 گرم برسه فقط 750 مترش نیاز بوده، ولی از این یکی 1650 متر. حتی دوکایی که الان خدمتتون نشون دادم و پنبه‌ای بود، اینا 2000 متر نخ برای شماره 20. برای شماره 20 2000 متر نخ دور این دوک پیچیده شده. چرا؟ چون این پنبه داره. این پنبه داره. یه لیسمان کلا چیز داره، کلا پلی‌استر داره و بقیه‌اش پنبه است. اینا پلی‌استر وزن بیشتری داره تا حدودی، در واقع وزن حجمی بالاتری داره، وزن مخصوص بالاتری داره. همین موضوع باعث شده که این پنبه با شماره 20 نسبت به این پنبه با شماره 20 خیلی متراژش 500-600 متر بالاتر باشه. حالا این نکته براتون کجا جالب‌تر میشه؟ اگر بدونید که مثلا این برند و این در واقع این محصول و این محصول مال یک کارخونه، از یک برند تهیه شدن. من شماره 20 رو بیارم. اینا مال یک کارخونه و در واقع یک جا تولید شدن. شماره 20 این نخ کاملا از جنس پلی‌استره 1500 متره، این 2000 متر. این توی کارخونه زده شدن ها، ولی گرماژشون متفاوته و این باعث شده که اندازه نخی که دور این باشه نسبت به این بیشتر باشه و این همون بحث گرماژ هم هست. پس این نخ نسبت به این یکی پایین‌تره دیگه، از نظر کشسانی، از نظر مقاومتی اینا همش پایین‌تره، ولی خب خیلی مقاوم مثلا قابل استفاده است در بعضی از کارها برای ما. من یه توضیح اینجا در مورد نخ‌های موم زده هم بدم و اینکه شما از نخ‌های موم زده چجوری باید استفاده کنید، اصلا چه استفاده می‌کنیم یا نمی‌کنیم، چه ویژگی‌هایی دارن. بعد یه چند مدل از نخ‌ها رو بهتون نشون بدم و بریم سراغ مبحث بعدی. می‌خوام در مورد سوزن‌ها و یک دو تا از وسایل‌ها موم زدن نخ‌ها براتون یه سری توضیحات رو ارائه بکنم. ببینید ما نخ‌های رو در هنر چرم، کلا در چرم دستوز مرسوم هستش که ما از نخ‌های تحت عنوان نخ موم زده استفاده می‌کنیم. این نخی که به عنوان نخ موم زده ما ازش استفاده می‌کنیم به این صورت، حالا دوک تو شکل‌های مختلف، یا این دوک یا این دوک فرق نمی‌کنه. الان در مورد دوک بندی‌ها براتون سایز بندی و دوک بندی براتون توضیح دادم. سایز بندی رو نگفتم، حالا سایز بندی رو الان بهتون میگم. هست میاد. خب نسبتاً قیمت بالاتری از نخ‌های عادی داره. این نخ کرد 500 مترش فکر کنم نزدیک 500,000 تومان شده. البته من اون زمانی که 140 تومان بود خریدم. الان فکر کنم نزدیک 500,000 تومان هستش 500 مترش. خب من 500 این نخ کرد هم مال همین برنده که اینا رو میزنه، هیچ فرقی نداره، توی کارخونه تولید میشه. همینه. خب الان خدمتتون همین میگم، همینه. هیچ جنسش با هیچ فرق نداره. پلی‌استر اینا پلی‌استر، این نیست تا زرده نه ها. این قهوه‌ایه و این نخ موم زده ما هیچ تفاوتی از نظر متریال با هم ندارن، هر دو پلی‌استر. حالا این یه مقداری نخ تخته که حالا چرا تخت می‌شده و از قدیم چرا تخت بود و الان چرا تخت میزنن رو براتون توضیح میدم. دو سه تا دلیل داره، ولی از نظر متریال و جنسی که برای تولید این استفاده شده تا تولید این استفاده بشه هیچ فرقی نمی‌کنه. این نخ الان مثلا شماره 20 1500 متر بود، الان نزدیک 230 تومان تا 260 تومان باید باشه قیمتش. من جدیداً از این برند خرید نکردم. این 400-500 تومان 500 خورده و پولش باشه. خب می‌بینید دیگه تازه 500 متر اون 1500 متر، یعنی اگه همین اندازه اون دوک، اندازه این دوک من بخوام نخ موم زده اینجوری بخرم، بعد 3 تا بخرم حدوداً 1.5 میلیون تومان هزینه کنم. خب 260 تومان دیگه قیمت. بعد موم زده کردن این اصلا کار سختی نیست که من الان براتون انجام میدم، امروز انجام میدم می‌بینید. ولی این خب آماده است، من باید برم هزینه کنم بخرم بیارم. چرا نخ‌های موم زده مقطع مستطیلی شکل دارن و این باب مونده و هست؟
ببین قدیما برای اینکه نخ رو موم زده کنن همون نخ‌ها رو یا نخ‌های متریال طبیعی رو برمی‌داشتن، در یک حوضچه موم طبیعی مذابی قرار میدادن. این موم در اینا نفوذ میکرد و وقتی این رو داشتن از داخل این ظرف موم مذاب خارج میکردن، چون حجم مومی که روش بود زیادتر از اندازه بود، اینو از بین دو تا قلتک رد میدادن که موم اضافه رو بگیره و این قلتکه این نخ رو پرس میکرد، حالت مستطیلی میکرد، موم که صفر میشد نخ همونجوری نگه میداشت و این شد که نخ‌های موم زده به صورت مقطع مستطیلی موند و باب شد. و الان هم حالا بعضیا همینجوری به همین علت مستطیلیه، بعضیا اصلا نخ موم زده است ولی مستطیلی نیست، مقطع گرد داره مثل این نخ، و بعضیا هم از تو کارخونه با دستگاه‌های خاصی به صورت مستطیلی میبافن و بعد موم میزنن. پس الان دیگه تنوعش یه مقداری گسترده‌تر شده، ولی حالا فلسفه‌اش اینجوریه. حالا چرا موم میزنیم؟ مثلا چرا نخ‌های چرم‌دوزی موم میزنیم؟ چرا این نخ میره در دوخت لباس استفاده میشه موم نمیخواد، ولی میاد تو چرم موم میخواد؟ دلایلش یه مقداری گسترده است. مثلا شاید من به شما بگم 70-80 تا دلیل میتونیم براش بریم. من دو سه تایی که کلیدیه، یعنی دو سه تایی که آقا یعنی همه هیچ کدوم از اون دلایل نبود، همین دو تا سه تا بود، دیگه میزدیم دیگه، حالا اون بقیه هم از چه بهتر. من اونا رو خدمتتون عرض میکنم و قبلش این ویژگی که نخ موم زده تخت هم داره بگم و بعد نخ عادی رو هم بگم، بریم سراغ این دلایل. این مقطع مستطیلی شکل وقتی شما به دوخت تمیز و مرتبی با تکنیک خودش روی چرم ایجاد میکنید، باعث میشه که این سطح تماس این چرم، چون تخت صاف روی چرم خوابیده، با عوامل بیرونی کمتر بشه، یعنی برجستگی کمتری داشته باشه و این دوام نخ بره بالا. یکی از مهمترین ویژگی‌های نخ‌هایی که مقطع مستطیل شکل دارن. اما من به شخصه بازم عرض می‌کنم خودتون، من خودم شخصاً سلیقه خودم اینه که نخ‌هایی که مقطع گرد دارن رو تو دوخت بیشتر میپسندم و حالا توی تحقیقاتی هم که کردم دیدم که تو دنیا بیشتر چرم‌دوزها هم دارن از نخ‌های مقطع گرد استفاده میکنن و تعداد خیلی زیادی هم از نخ‌های موم زده مقطع مستطیلی دارن استفاده میکنن، تعداد تقریبا بیشتری دارن از نخ‌های مقطع گرد استفاده میکنن. زیبایی بیشتری به کار میده و این موضوع باعث جذابیت کارمون و افزایش کیفیت، افزایش ارزش کارمون در نهایت خواهد شد. من سایز بندی رو خدمتتون بگم. ببینید ما در نخ‌هایی که معمولا تو ایران هست، سایز بندیمون 1 دهم، 2 دهم، 3 دهم، 6. بعد معمولا تو بازار بچه‌ها بیشتر نخ‌های 6 دهم، کمتر 8 دهم و 1 رو میشناسن. 1 یعنی 1 میلیمتر مقطع داره. مقطعی به اندازه 1 میلیمتر، اگه دایره باشه یک مقطع 1 میلیمتری داره، همون رو تخت کردن میگن نخ شماره 1. 6 دهم هم همینطور، دایره‌ای که قطر 6 دهم داره، 8 هم همینطور، 4 3 2 1. حالا اینا همین اینجوریه و این در واقع ملاک نخ‌های موم زده هم هست. ما میگیم نخ موم زده 1 یعنی همین. تو نخ‌های خارجی یه مقدار این دسته‌بندی فرق میکنه. 10 20 30 40 50 60، حالا پایین‌تر هم هست، ممکنه بالاتر هم باشه که قطعا هست و اینا هست. توی خارجی ها هر چی که شماره بره بالا نخ نازک‌تر میشه. تو ایرانی ها هر چی شماره بره بالا نخ داره ضخامت بیشتری پیدا می‌کنه، تو خارجی هر چی شماره بره بالا نخ نازک‌تر میشه. یعنی نخ شماره 15 از نخ شماره 20 ضخامت بیشتری داره، قطر بیشتری داره. و همینطور 10 از 15 و 20 بیشتر. 30 و 40 از نخ‌های مثلا 10 و اینا خیلی نازک‌ترن که نخ‌های 30 و 40 و حالا شاید 50 من خیلی کم دیدم عرف صنعتی دوزی هست. نخ‌های 10 15 و 20 عرف کار ماست. البته 20 و صنعتی دوزها هم به صورت گسترده استفاده میکنن. حالا اینکه ما چرا از چه زمانی میتونیم از هر کدوم از این شماره هم استفاده کنیم، من اواخر لایو امروز خدمتتون عرض خواهم کرد. بحثمون داره جمع میشه، فکر می‌کنم تا 20 دقیقه‌ای که وقت داریم بتونیم مباحثمون رو جمع‌بندی بکنیم و از این لایو با یک خروجی خوبی خارج بشیم. خب بعد از اینکه این موارد رو من خدمتتون عرض کردم، شماره بندی و سایز بندی هم عرض کردم، یه در واقع پلی هم بین این شماره‌های ایرانی و خارجی وصل بکنم. خیلی دقیق نیست، حدودیه، ولی خب میشه بهش یک رفرنسی هم داد. ببینید نخ شماره 15 رو حدود نخ 6 و 7 بگیرین، 6 و 7 5 و 6 6 توش هست دیگه، اون حدودا بگیرین
نرخ شماره 20 رو حدود 4 و 5 بگیریم، یعنی بین نرخ 14 و 15 ایرانی میشه 20، بین نرخ 16 و 17 ایرانی میشه نرخ شماره 15. اینجوری بگیرید فکر میکنم تا حدودی میشه مقایسه کرد که این ضخامت‌ها به چه صورتی به هم نزدیک‌تر میشن. خب حالا سوال مهم، نخ موم زده با مقطع مستطیلی یا نخ معمولی مقطع گرد با فروغ موم بزنیم؟ بچه‌ها من اینجا یه پرانتز باز بکنم. کلمه کلیدی ما برای هدیه‌ای که براتون در نظر گرفتیم که یکی از واکس هایی هستش که هم برای فینیش لبه و هم برای موم زدن نخ‌ها استفاده میشه و ما خودمون این رو تولیدش میکنیم، پایه موم هست و روغن‌های خیلی با کیفیتی باهاش در واقع ترکیب شده و یک واکس بسیار با کیفیتی درست شده. یه اندازه 50 گرمیشو من هدیه میدم خدمتشون. کلمه کلیدی ما نخ‌های طبیعیه، یعنی شما لغت نخ طبیعی رو برای ما تو دایرکت ارسال میکنید و ما به قید قرعه یه دونه از اینا رو خدمتتون کادو میکنیم، هدیه تقدیمتون میکنیم. خب بریم سراغ این که خب حالا برندهای نخا رو هم من خدمتتون عرض بکنم که این برندهای نخا چی هستن، تو ایران چیا پیدا میشن. خب نخای چینی که هست همه جا هست، چین همه جا هست، بس دیگه بحث نمی‌کنیم در مورد آقا چین، نخ چین همه چی هست دیگه چند وقت دیگه چین آدم هم میزنه میگه ما اینم آدم چین هست، چین هست. نخای ایتالیایی هم هست، خوشبختانه تو کشورمون هم در دسترس، از کیفیت‌های خوبی هم برخوردارن. نخای ترک هم هست. نخای ایتالیایی چند تا برندشون موجوده تو بازار خوبه. برند چیتادینیش هست که این دوکان خیلی حالا یکم کم رنگ شده تو بازار دسترسی بهش. این هازل، این چون رنگ دوکاشون شبیه، این چیتادینی چند رنگ شماره 20، این چیتادینی تک رنگ شماره 20. نخای ایتالیایی کوچیرینی هست که این دوتا رو من خدمتتون مشخصا نشون دادم. اینا هم جزو نخای خیلی با کیفیتی هستن. چیز دارن، کالیته، همه این نخا بچه‌ها کالیته رنگ دارن، تنوع گسترده رنگ و نخ رو دارن که من خدمتتون مثلا کالیته کوچیرینی رو نشون بدم. ما خدمت آقای مظلومین عرض ارادت داریم، این نخ‌ها رو وارد میکنن و به صورت گسترده در اختیار بچه‌ها قرار بدن. خیلی عالی، لطف دارن به ما. بعد از اینها خب نخ‌های پلی آرت رو شما حتما میشناسین، یه مقدار قیمتشون بالاست، کیفیتشون خیلی با بقیه نخ‌ها فرق نمیکنه، حتی شاید از بعضی نخ‌ها یه مقدار پایین‌تر هم باشه و قیمتش ذره رفته بالا. پلی آرت ترکن. از نخ‌های ترک برند دوراک هم هست که من خیلی حالا باهاش کار نکردم ولی دوستان استفاده کردن و رضایت داشتن. برند هازل هست که جزو نخ‌های خیلی خوبه، هم روغن خوبی داره، هم تراکم خوبی داره، هم گرماژ خوبی داره. من به صورت روند از 3 تا نخ هازل، کوچیرینی و چیتادینی دم دستم استفاده میکنم. نخ‌های برند دلتا هست که نخ پنبه هستن اینها، یعنی توشون پنبه داره، که اینها هم مال همون شرکتی هستن که نخ‌های در واقع پلی آرت رو داره میزنه. نخ‌های کورت هست، تحت عنوان برند کورت فروخته میشه که نخ‌های موم زده بازم همون شرکتیه که نخ دلتا و نخ پلی آرت رو داره میزنه. شرکت ترک اوزالیپیک هستش که داره اینا رو میزنه. و همین در مورد نخ‌ها، البته برندهای متفاوت دیگه هم تو بازار هست، من شناخته ندارم، نیازی نبوده بشناسمشون. با همین اینا جزو نخ‌های بسیار با کیفیت بازار هستن و ما تو کیفیت بالا از اینها استفاده می‌کنیم. بقیه نخ‌هایی که تو بازار ببینید مثلا نخ‌های ایرانی تا دلتون بخواد تو بازار هست، من رنگ‌های مختلفش هم دارم. اصلا حالا ما خودمون ایرانی هستیم دیگه، دوست داریم کشور خودمون دوست داریم، ولی این نخ‌ها اصلا به درد نمی‌خوره. اصلا نه گرماژ داره، نه تراکم داره، کارتون رو خراب می‌کنه، نمیشه باهاش تو. اصلا یه چیزی فقط اعصاب کامل ازتون میگیره. نخ‌های دیگه‌ای تو بازار هست که تحت عنوان نخ ابریشم به شما ارائه میشه. اینا نخ ابریشم نیست، اینا همینه بچه‌ها، همینه. حالا ممکنه از برندهای مختلف، این دوکاست، ممکنه هر برندی باشه، ایرانی باشه، خارجی باشه، فرق نمی‌کنه، هر برندی میتونه باشه، همیناست. ولی
برای اینکه قیمتشو به صرفه تر کنن میان میپیچن، کوچیک‌ترش میکنن، متراژش رو کمتر میکنن، 200 متر، 300 متر، 50 متر، 100 متر میارن متراژش رو کمتر میکنن. به خاطر براقیتی که داره میگن نخ در واقع ابریشمیه، اینا براقیتش به خاطر پلی استره. پلی استر هم از مواد پلاستیکیه تا حدودی دیگه، پلیمر پلاستیکه، پلاستیک هم براقه دیگه، براقه اینا به خاطر همون براق. پس اینها کیفیتشون از اینا خیلی بهتره، کیفیت اینا خیلی بهتره، ولی نسبت به نخایی که من الان بهتون معرفی کردم اصلا کیفیت قابل مقایسه‌ای ندارن. نخهای موم زده علاوه بر این دوکی که من الان خدمت شما نشون دادم، نخهای موم زده به صورت چیز هم موجوده، به صورت مثلا همینجوری، به همین دلیلی که الان روی اینا خدمتتون عرض کردم که میخوان قیمت رو بیارن پایین‌تر، بهش میگن متری، 20 متری، حالا من 30 متریش هم جایی دیدم. دوک هم هست، شما میگید مثلا یا از این دوک 50 متر به من بده، از این دوک 50 متر نخ برای شما میگیره. اینجوری تو بازار اینا رو دارن میفروشن که حالا قیمت رو به صرفه تر بکنن. من اصلا اینا رو پیشنهاد نمیدم به هیچ عنوان، اصلا پیشنهاد. حالا اگه کسی خواست از نخ موم زده استفاده کنه، من حرفی ندارم و نمیگیم خطاه، درسته، هیچ مشکلی نداره. من گفتم به شخصه خودم نخی که پایش گرد باشه، موم زده باشه بیشتر میپسندم تو زیبایی کار، ولی نخ موم زده خطا نیست، مشکلی نداره، میتونید بگید استفاده کنید، صحیح بدوزید، مشکلی نداره، زیبایی خودشو داره. ولی اینجوری نگیرین، چون وقتی که از رو دوک ببینید، دوک ببینید چقدر مرتب و تمیز پیچیده شده، نخ هیچ تابی نداره، یک پارچگیش به هم نخورده، همه چیزش سر جای خودشه دیگه. ولی نخ وقتی از رو این دوک در میارن میپیچن، دست پیچش میکنن یا حالا با دستگاه با هر چیزی میخواین رو بپیچن، دیگه اونو نداره، اون یک پارچگی نداره. بعد یه بارم که اینو بازش میکنید، استفادهش میکنید، که اصلا دیگه کلا به هم میریزه. ببین کلا اون حالت حتی یک دستی هم که اولش خریدید رو نداره. و بعد این تاپ توش میفته، پیچ میگیره، تراکمش به هم میخوره، بعد از یه مدت حالت میگیره، نخ میشکنه، هزار و یک اتفاق براش میفته، کیفیت کار شما رو به شدت میاره پایین. پس حتی اگر خواستید از نخهای موم زده استفاده بکنید، حتما دوک، فقط دوک بگیرید و استفاده داشته باشید. خب حالا بریم سراغ این نکته‌ای که نخهایی که مخصوص کار چرم زده میشن چه ویژگی‌هایی دارن؟ بچه‌ها این نخ‌ها معمولاً قیمت بالایی دارن، تنوع رنگ بسیار خوبی دارن. مثلا اینا برند ووتا، خب من خیلی ازشون راضی هستم. نخ‌های میسی هست، به شدت تو بازار کیفیت خوبی رو دارن، کالیته رنگ کاملی دارن. من سعی می‌کنم یه جوری بگیرم که بازتاب نور توش نیفته، حالا تا یه اندازه کالیته رنگاشون دیده بشه. بچه‌ها من اینا که کالیته هاشون رو داشتم، دیگه کالیته‌شون رو در دست گذاشتم که اینجوری بهتره. ببین اینا مثلا کیفیتش فوق‌العاده است، من رنگش و کیفیتش رو واقعا دوست دارم. اون قیمت بالایی داره. ببین شما مثلا الان اگر 100 متر دوکاشون 60 متری داره، 90 متری داره، 100 متری داره، 120، 150، 250 متریش هم من دیدم تو دوکای انقدی. دوکای بزرگتر داره میسی، سایز بندی‌های یکم بالا پایین داره، ولی عرفش رو من گفتم خدمتتون، قیمتاش 400 تومان، 500 تومان، 800 تومان، حتی 1 تومن هم من الان دیدم. بعضی از دوستانمون که جدید خرید کردن میگن بعضی از شماره و نخاش ممکن تا 1.200 1.300 هم بالا رفته باشه با توجه به نوسانات قیمت و دلار و بازار و شرایطی که دیگه خودتون بهتر از من میدونید، وارد این بحث‌ها من نشم. اما خب زیبایی و کیفیتشون بی‌نظیره و اصالتشون هم همینطور، کتان بودنشون، بعضیاشون ابریشم بودنشون. مثلا نخهای تینکیبل 100 متریاش الان نزدیک بکنم 4 میلیون شده باشه دیگه، شدت هم سخت گیر میاد. بعضی از دوستان شاید مثلا سفری چند میلیونی در واقع تعدادی رو برامون بیارن، این رون نیست، تو بازار نیست، ولی خب ابریشمه و واقعا کیفیت بی‌نظیر. زیبایی کارتون وای از وقتی که این نخها رو کار استفاده می‌کنید، هرچی نگاش می‌کنید سیر نمیشید، واقعا لذتش تموم شد. خب بچه‌ها یه کوچولو لایو پرید، ببخشید اینترنت فکر کنم یه ضعفی داد یا چیز بود، من عذرخواهی میکنم. من اینجا دیدم یه لحظه لایو ریکانکت داد. خب پس این نخها من خدمتتون گفتم، میسی، نخهای برندهای مختلف، تینکیبل، ایمیروک اینا نخ دارن، ووتا نخ داره و برندهای خیلی گسترده هستن. برید یه سرچ بکنید تو آمازون میبینید دیگه. مثلا یه دونه سرچ بکنید
واکسد ثرد فور لدر یا لدر واکسد ثرد اصلا تموم نمیشه. انقدر براتون برندهای مختلف، کیفیت‌های مختلف، قیمت‌های مختلف میاره که واقعا لذت میبرید که این تنوع رنگ و سایز و اندازه و اینها وجود داره. بعد از اینکه اینا رو من خدمتتون عرض کردم، میخوام یه توضیح کوچولویی در مورد سوزن‌های مورد استفاده هم بدم چون به نخ‌ها مربوطه و بعد یه نخ براتون مون بزنم. لایف هامون ادامه داره. من این خبر رو خدمتتون عرض میکنم. لایف هامون ادامه داره. کلمه کلیدی جایزمونم نخ طبیعی بود. دایرکت کنید تو قرعه کشی شرکت کنید، یه واکس تقدیمتون میکنیم. لایو هامون ادامه داره. هر چند روز یه بار با یه لایو، با یه محتوای جدید، با یک بحث جدید در خدمتتون خواهیم بود. سعی میکنیم هر سری محتواها رو کامل‌تر بکنیم، براتون کاربردتر بکنیم. این لایو ها ذخیره میشه تو کانال تلگرامی نکات آموزشی که لینکش رو یکی دو تا استوری قبل‌تر گذاشتم براتون گذاشته میشه که براتون در دسترستونه. 24 ساعت بعد هم این لایو از اینستاگرام برداشته میشه چون الگوریتم پیج مقداری به هم میزنه و ما رو تو دردسر میندازه، ولی برای اینکه بتونید بهش دسترسی داشته باشید تو کانال تلگرامی گذاشتیم دیگه، همیشه هستش، میمونه اونجا براتون و قابل دانلود که بتونین توی مصرف اینترنت و حالا فیلترش نگهتون میتونم یه مقداری صرفه‌جویی داشته باشید، یه بار دانلودش میکنید دیگه میمونه براتون دیگه، میتونید ازش استفاده داشته باشید. من در مورد سوزن‌ها براتون صحبت بکنم، یه کوتاه سعی می‌کنم خیلی کوتاه اینو بگم. توی لایف‌های بعدی که میذاریم باز هم نخ‌ها هستن و یه سری توضیحات تکمیلی رو من اونجا تو لایف‌ها میگم. ببینید تو بازار ما شما وقتی وارد میشین، سوزن‌هایی که برای در واقع چرم‌دوزی به شما معرفی می‌کنم، من فکر کنم اینجوری دیده میشه. ببخشید اگر امکان داشته باشه دوربین یه مقداری به من نزدیکتر بشه که من میخوام سوزن‌ها رو نشون بدم، اینجا بتونم این کارو داشتم. ببخشید بچه‌ها من اومدم جلو، خیلی بهتون نزدیک شدم، خیلی دوستتون دارم، میخوام سوزن‌ها رو ببینید. ببینید مثلا این یه جفت از سوزنایی که تو بازار ما به عنوان سوزن دوخت چرم ارائه میشه، این یه جفتشه، یه مدلشه در واقع. یه مدل دیگه داریم که اصلا دیگه تای سوزنه دیگه، یعنی شما میگین من سوزن چرم دوزی میخوام، اینا رو بهتون میدن و شما دیگه خیلی حرفه‌ای میشین، واقعا دیگه مثلا احساس حرفه‌ای بودن بهتون هست. این یه مدله که سرش تیز نیست، کاملا گرده، نمیدونم مشخصه یا نه. این یه مدل دیگه است که تا یه حدودی هم سرش تیزه، چشمه‌های بسیار بزرگی دارن، خیلی عظیم. من نمیدونم واقعا نخ مومزده شماره یکم یه همچین چشمه واقعا نیاز نداره، جدی میگم نیاز نداره. نمیدونم مثلا این همه ما چرا باید چشمه سوزن تو کار ما لازم باشه، این واقعا نمیدونم. بعد این ضخامت و این در واقع سوزن قلدری که به ما میدن، نمیدونم حالا شاید میگن چرم متریال قویه و سوزن قویی هم داشته باشه. این سوزن شماره دوزیه، قدیما باش کوبلن میدوختن، به کار ما نمیاد. حالا من حدسم اینه که کوبلن دیگه مد نیست، حدس من کوبلن دیگه مد نیست، این سوزنا مونده رو دست شما، به کی بدیم؟ و چرم دوزا بنده خدا از همه بی سر و صداتر میدیم چرم دوزا دادن. من یه جور سوزن دارم که این تو بازار هست، در واقع جزء محصولاتی خرازی ها میفروشن. سوزنایی که همیشه ازشون استفاده میکنم، هیچ مشکلی هم ندارم. بچه‌ها از این سوزن استفاده خاصی میکنید حتما یه انبردست هم بخرید، یه انبردست قوی هم بخرید که مخصوصا وقتی نخ دوم میخواید از تو سوراخ رد کنید و مومزده سایز 1 با یه همچین چشمه‌ای، قطعاً به یه انبردست نیاز دارید. یه باشگاه هم حتما باید برید که اونقدر قدرتمند بشید نخ رو بتونید بکشید و خلاصه هر کم نگاه کنید که بچه حرفه‌ای داره نخ با انبردست میکشه بیرون. ما زمان نداریم، این داستانا رو نداریم. از این نخ‌ها، از این سوزن‌ها میگیریم که خیلی ظریفه، چشمه مناسبی داره، نخ به راحتی از توش رد میشه، تو سوراخ هم گیر نمیکنه دیگه، وقتی در میاری چیزی نداره که یه ذره است دیگه ظریف رد میشه، نمیشکنه. ممکنه یه ذره خم بشه نمیشکنه ولی خوبه. حالا این چه سوزنیه؟ این سوزن سایز 6 رویال چشم طلایی هم بهش میگن. اینه 20 تا تو هر بسته بندیش هست. مثلا فکر کنم 30-40 تومنه، 30-40,000 تومنه. یه بسته برای خودتون تهیه کنید و دیگه راحت میشید دیگه، کلا راحت میشید، کلا از فشارها و راحت میشید. اما اینها سوزن‌های تخصصی چرمدوزی نیستا. ما برای سوزن‌های تخصصی چرمدوزی
هم سوزن‌های گردی رو داریم که درست طراحی شده، این سوزن‌های کند و چشمه مناسبی داره، برندهای متفاوتی تو دنیا داره، تحت عنوان سوزن‌های چرمدوزی داره ارائه میشه، میتونید استفاده بکنید، کاربردهای فوق‌العاده خوب و قشنگی دارن. یه سری سوزن‌ها هم هستن بچه‌ها، من سوزن‌های خوبم و اونایی که دوستشون دارم تو این نگه می‌دارم و هر وقت میخوام ازشون استفاده کنم یه استندی هست میارم و میزنم تو اون استنده که یه وقت خدایی نکرده گوشه چشمشون خال نیافته، چون به سختی گیر میان و توی ایران موجودی ندارن، قیمت بالایی داره، گمرک میخوره، داستان داره. بعد ما کلی خواهش میکنیم از بعضی از دوستان که رفت آمد میکنن تا بالاخره یه پک سوزن برامون بگیرن بیارن، ما اینجا نگه می‌داریم که هیچ اتفاقی براشون نیفته. این سوزن ها ویژگی که دارن اینه که سطح مقطعشون یه سطح مقطع مستطیلی شکله. من یه جایی از دوربین رو اگر پیدا بکنم که اینو فوکوسش رو درست انجام بده، الان فکر میکنم یه لحظه به من فرصت بدید فوکوس مناسب اینو پیدا بکنم. من عکسش رو تو استوریا هم میذارم که اینجا الان تقریبا معلومه. ببین یه مقطع مستطیلی شکلی داره. این ویژگیش اینه که شما وقتی دو تا از این سوزن‌ها رو تو دوخت دو سوزنه استانداردمون استفاده می‌کنی، البته من مقطع مستطیلی بزرگترم دارم، الان میارم اون نشونتون میدم کاملا می‌بینید. مثلا مقطع مثلثی باشه، من همش گفتم مستطیلی، مثلث. تمام مستطیل‌های منو در مورد سوزن، در مورد نخ من چون در مورد نخ مستطیلی صحبت کردم این شد تو ذهنم موند و الان اینجا هم به اشتباه گفتم. در مورد سوزن حرفه‌ای کار چرمدوزی هر کجا که من گفتم مستطیل شما بکنید مثلث. این مقطع مثلثی داره. ویژگیش اینه همون سوزناییه که توی این کلیپ‌ها می‌بینید دو تایی میدوزه داخل چرم میذاره و از بغلش در میاره با هم میشه. اون گردان نیست، است. شما با گردان نمیتونید زیاد این کارو بکنید. مقطع مستطیلی داره. وقتی کنار هم دیگه قرار میدید یک در واقع دایموند شیپ، الماسی شیپ تشکیل میده، لوزی شیپ تشکیل میده و این سوزن‌ها از کنار هم دیگه رد میشن. عین یه درفش داخل چاکتون رو معمولا هم اولیو دوزی برای دوخت اولیو استفاده میشه. داخل چاکتون رو یه درفش هم میزنه، سوزن‌ها راحت میشن چون مقطعشون مقطع مثلثیه، نخا تو هم دیگه گیر نمیکنه، داخلش هم رد و دو طرفش میکشن خیلی راحت در میاد. من یه دونه سوزن بزرگ مقطع مثلثی دارم، اینو بهتون نشون بدم که کاملا این مقطعش چجوری مثلثه برای شما گویا بشه. این بازم من فوکوس رو بیارم روی این کاملا مقطع مثلثیشو شما دارین میبینین. من خیلی بزرگه دیگه، خیلی شاید به کار ما نیاد ولی اینم هست، این مدلش هم هست. این هم در مورد نخ‌ها، سوزن‌ها در واقع. اون سوزن رویال چشم طلایی سایز 6 که معرفی کردم بخرید، استفاده کنید، لذتشو ببرید دیگه، حله، کلا چیز دیگه نمیخواد. بچه‌ها یه سرنخزن مناسب هم بگیرین. سرنخزن‌ها سایزهای مختلفی داره و حالا شاید رنگ بندی‌های متفاوتی هم داشته باشه. دیگه آبی از قرمز از نارنجی هست. موقعی که می‌خواید نخاتون رو و اصطلاحاً بچینین، با این سرنخزن‌ها با قیچی این کارو نکنین یا نسوزونینش برای جدا شدن. با سرنخزن قیمت واقعا پایینی هم داره، فکر کنم 20 تومن بیشتر الان نباشه. با سرنخزن کار بکنین و در واقع مشکلی براتون پیش نیاد. نخو خیلی شارپ و تمیز میبره وقتی تیز باشه و اگه کنترل خودتون تیزش میکنین، نخو خیلی شارپ و تمیز میبره، ریشه نمیشه، تار و پود اصلا باز نمیشه، تو کارتون خیلی خوب و قشنگ میشه. بریم سراغ این که حالا من یه نخ دارم، نخ خوبیه، کیفیت مناسبه، تهیه‌اش کردم، همه چیزش اوکیه. حالا این نخی که من دارم خب موم زده نیست دیگه. من بعداً اشاره میکنم توی لایوهای بعدی که نخ موم زده بقیه ویژگی‌هاش چیه، الان دیگه نگفتم، رد شدم ازشون. من یه تیکه نخ دارم میخوام اینو موم زده‌اش بکنم. میخوام ببینم چجوری اینو میشه موم زده کرد. من با اجازهتون از این نخ شماره 10 هم یه تیکه میگیرم که اونقدر زخامت داشته باشه. این نخ خیلی حالت شلی داره، نخ دیگه معمولیه. ما با موم زدن یکی از ویژگی هایی که بازم تاکید می‌کنم، یکی از ویژگی هایی که با موم زدن
به نخمون ایجاد میدیم ایستاییشو در واقع میبریم بالاتر و این موقع دوخت پیچ و تاب کمتری میخوره. برای موم زدن نختون شما میتونین از یک در واقع تیکه ابر استفاده کنید. البته اینجا شایان ذکری که من به شما بگم که موم‌های متفاوتی تو بازار هست. این موم تصفیه نشده است، اصطلاحاً داخلش بره موم داره. بره موم یه متریالی که تو کندو زنبور از زنبور تولید میکنه، رنگ لجنی رنگ داره، حالت گله و برای ضد عفونی کردن جاهای مختلف و گرفتن درس‌ها و اینا استفاده میکنه. فوق‌العاده متریال فوق‌العاده‌ایه، تو دنیا بسیار با ارزشه، اما تو کارما مقدار دردسر سازه، چون این بره مومه دیگه تو موم باشه و بشینه روی نخ، رنگ نخو تیره میکنه و این مقدار کار خراب میشه. موم ها رو تا یه حدود زیادی تصفیه میکنن، از این روشن‌تر هم هست. این یه اندازه‌ای تصفیه شده باز تو بازار هست و نخ رو کمتر، تا حدودی کمتر نخ رو تیره میکنه. موم های خیلی تصفیه شده هست که من برای تولید این واکس ازش استفاده کردم. می‌بینید دیگه چقدر رنگش روشنه دیگه. این تقریبا اصلا تفاوتی میتونم بگم خیلی ناچیز، شاید مثلا یه 7-8% 10% ماکسیموم ممکنه رو رنگ نختون تاثیر بذاره که قابل لمس نیست، خیلی زیاد حسش نخواهید کرد. استفاده از اینم برای موم زدن نخ خیلی راحت تره که الان براتون توضیح میدم. شما اگر از موم استفاده کردین به این صورت نخ رو روی موم قرار میدین، کامل میگیرین و با سرعت میکشین. چرا؟ برای اینکه یه مقداری استکاک نخ ایجاد بکنه با موم و حرارت ایجاد کنه، موم رو یکم ذوب کنه و به خودش بگیره. 5-6 بار این کار رو انجام بدید. از جهت میخوام چند بار اونقدری که نخ از اون شلوولی در میاد. یعنی من نمیگم مثلا 10 بار 20 بار، شما ممکنه 3 بار بکشی اینجوری باشه، ممکنه 5 بار بشه، فرق میکنه. اونقدری که نخ از اون شلوولی در میاد. ببین اصلا قشنگ نخ یه مقدار تغییر رنگ داد. نمیدونم متوجه میشید توی لایو یا نه. به خاطر اینکه هم مومه هنوز رو نخ رسوب کرده، هنوز حرارت ندادم، همین که خب مومه کامل تصفیه شده نبود. میخواید من این ور نخشو، این نصف دیگه شو با این مومه اصلا تصفیه نشده بکشم ببینیم چه جوری میشه دیگه. ببینید اینم نحوه کشیدنش مثل همون قبلی است. خب ولی این کار الان تموم نیست. این کار هنوز یک مرحله دیگری دارد و اونم اینه. ببینید این موم الان داخل این نخ نفوذ نکرده، فقط یک لایه روی نخ بسته. وقتی میبریم تو دوخت، اگه تو همین حالت ببریم تو دوخت، در اثر کشیده شدن این نخ توی سوراخ ها، این موم یواش یواش از روی نخ جدا میشه، رو لبه های سوراخ میمونه و انگار که اصلا نخ موم نخورده. ما باید یک کاری بکنیم که این موم به خورد نخ بره. برای این کار از حرارت در واقع شعله غیر مستقیم استفاده میکنیم. میتونید از چراغ الکلی استفاده کنید، میتونید از حرارت دنده ها مثل هیتگان ها، همون سشوارهای صنعتی اصطلاحاً هیتگان ها، یا چیز استفاده بکنین، سشوار معمولی. من الان از یه سشوار معمولی براتون استفاده میکنم. من بدمش به بقیه ها. خب ببینید بچه‌ها، من به محض اینکه حرارت رو روی این نخ بگیرم، با چشتون میبینید، نیاز نیست ملاک خاص داشته باشید و نخ رو نگاه کنید. به محض اینکه باد گرم سشوار رو بهش بگیرید، میبینید موم شروع کرد به ذوب شدن و داره به خورد نخ میره و این کفایت میکنه. ببین حالا من این نخ رو یه ذره دور دستم میپیچم که نخ در اثر باد سشوار حرکت نداشته باشه و حرارت ببینید. میتونید دور یه چیز دیگه، هر چیزی بپیچید این کار انجام. من بعضی موقع دور قوطی چسب تمیز میپیچم. صداشو ببخشید. همون این الان شد همون نخی که 500,000 تومان تو بازار میدیم، 500 مترشو میخریم. همون یه نخ موم زده یا آماده است.
خب این موم طبیعی که استفاده میکنید خب این مرحله سشوار زدنه رو داره، ولی اگر از واکس استفاده بکنید دیگه نیازی نیست از سشوار استفاده بکنید. این واکس خودش یعنی به اون در واقع سختی موم نیست و خودش یه مقدار نرمه، با به خاطر روغنایی که توش استفاده کردیم تغییر وضعیت داده و خیلی راحت داخل نخ در واقع نفوذ میکنه. من اینو براتون تست میکنم ببینید این به چه صورتی. من دوباره یه تیکه نخ از این بگیرم. ببینید این واکس رو من برای اینکه راحت بتونم روی نخم استفاده کنم از یه تیکه ابر استفاده میکنم. این ابر رو میزنم داخل واکس اینجوری. این الان واکس روی ابر من نشسته. بعد نخم میذارم لای این ابر جایی که واکس زده بودم، ابر رو دورش میگیرم و نخم میکشم. هر چقدر سریعتر این کارو بکنین استکاک بیشتری ایجاد کردین و موم رو راحت‌تر به خورده این نخ میدید در واکس. یه چند باری برشون میکشم. بله چند بارش هم اون قسمت انتهای نخ که تو دستم هم بود و هم میکشم. اینم شد نخ مومزده ما با واکس که ویژگی‌های بوده. من این کاری که معمولا خودم انجام میدم اینه، این نخ‌های مخمه گرد رو میگیرم و با واکس، حالا کمتر با موم بیشتر با واکس خودم میزنم. بچه‌ها کلمه کلیدیمون نخ طبیعی بود برای شرکت و باره کشی امشب. یه فرصت استثنایی هم داریم که اینو از دست ندین. من از استقبالی که شده از همتون سپاسگزاری میکنم. خیلی خوب استقبال شد. ظرف یک هفته نصف ظرفیت دورمون تکمیل شد، یکم بیشتر از نصف ظرفیت دوره. فرصت تکرار نشدنیه. به محض اینکه بازه زمانی و تعدادی که تعیین کردیم تمام بشه قیمت به حالت قبل برمیگرده. این فرصت چیه؟ ما مجموعه آموزشی دستکش رو در واقع طراحی، الگو کشی و دوخت انواع دستکش‌های چرمی شامل دوخت دستکش‌های زنونه، مردونه، فانتزی، دستکش‌های درایور و یک سری کارهای فانتزی دیگه روشون هم با چرخ هم با دست رو تقریبا بعد از 2 سال و نیم کار تحقیقاتی بسیار پیچیده و سنگین میتونم بگم برای اولین بار تو دنیا ارائه کردیم. 6 ماه پیش قیمتش 5.5 میلیون بود وقتی ارائه شد. یواش یواش با تکمیل شدن محتواهاش قیمتش شد 10 میلیون، حدود 10 میلیون، 9 میلیون و 888 هزار تومان ارائه می‌کردیم. وقتی اومدیم گالری تجریش خواستیم یک هدیه رو برای دوستان در نظر بگیریم، جنبندیمون این شد که یک تخفیف بسیار ماورایی و باور نکردنی روی این پک دستکش فقط برای 100 نفر اولی که ثبت نام می‌کنن قرار بدیم. ارائهش به صورت مجازیه. ویدیوها در کانال تلگرامیش قرار داره، براتون قابل دانلوده، یعنی دانلود میکنید و این ویدیوها رو دارید، برای همیشه دارید. من مبلغ استثنایی که براتون در نظر گرفتیم فقط 639 هزار تومان برای در واقع 100 نفر اولی که بیشتر از 50% هم تا الان فروش رفت. این فرصت رو از دست ندید. از اینکه امروز در کنارتون بودم ببخشید 5 دقیقه بیشتر از 1 ساعت زمان گرفتم، چون لایومون تقریبا 40 دقیقه 6:40 دقیقه شروع شد تا دوستان بیان. یه 5 دقیقه بیشتر وقتتون رو گرفتم. امیدوارم که مطالبمون براتون مفید بوده باشه. سوالاتتون رو حتما میبینم، پاسخ میدم خدمتتون. با استوری های ما همراه باشید. مطالب بسیار ارزشمند و ارزنده‌ای رو خدمتتون عرض خواهیم کرد و سعی میکنیم که خیلی از نکات و سوالات و گیر و گرفت‌های بازار رو بررسی بکنیم. برنامه‌های گسترده‌ای داریم، پادکست‌های بسیار خوبی رو براتون آماده میکنیم، ارائه میکنیم خدمتتون. استوری‌های چالشی خواهد بود، همونطوری که اگر پیگیری کرده باشین استوری‌های دیشب تا الانمون در خصوص واکس توکنوله و مباحث تقلبی هم که ازش هست صحبت‌های جالبی شد. امشب من در مورد نحوه استفادهش هم نکات بسیار مهمی رو خدمتتون عرض میکنم. از اینکه در کنار ما بودین، همه رو همراهی کردین، از همتون تشکر میکنم. خیلی دوستتون دارم، همتون برای من فوق‌العاده با ارزش هستین. امیدوارم تو لایف های بعدی با مطالبی بهتر در خدمتتون باشیم. هرچی لایف هامون بره جلوتر آموزش هاش هم بیشتر میشه
من لایف ها رو با ارائه اطلاعات کاربردی شروع کردم که سطح دانشمون یه مقداری بالا بره، سرنخ‌های تحقیقاتیمون رو بگیریم، بتونیم کار تحقیقاتی روش انجام بدیم. این ریزه‌کاری ها رو دارم سعی می‌کنم براتون ارائه کنم. هر چی لایومون بره جلوتر، نکات آموزشیمون هم توش بیشتر میشه. امیدوارم که وقتتون خوب باشه. همتون رو تا لایو بعدی در واقع از خدمت خداحافظ.